بیننده های عزیز و محترم برنامه عصر علی‌وا مجدد خوش آمده این در این بخش برنامه محترم جناب آقای محمد وحید اکبری رئیس فدراسیون جمناستیک در ولایت هرات مهمان ما هستند و در ارتباط به رشته جمناستیک و این فدراسیون صحبت های جناب استاد رو میشنویم انشاءالله که بیننده باشین. خیلی خوش آمدین و برنامه وقت شما بخیر. تشکر، سلامت باشیم. با عرض سلام خدمت بیننده های محترم شما. سپاسگزاریم، بسیار خوش آمدین جناب اکبری صاحب. چقدر خوبه که یک معرفی فدراسیون جمناستیک داشته باشین، از سال تاسیس، زمان تاسیس و تا فعلا که این رشته و این فدراسیون فعالیت داره. به نام خداوند مهربان، فدراسیون جمناستیک ولایت هرات در سال 1384 تاسیس شد، تا حال ادامه داره. برنامه های نو، قهرمانی های در سطح ملی، در سطح ولایات دستاوردهای زیادی داشتن که خوشبختانه در سال گذشته نایب قهرمان افغانستان شدن. بسیار عالی. گفتین چند سال میشه که تأسیس شده در کل؟ از سال 1384. از سال 1384 تا فعلا که مقصد میگفتین از سال 1384 قهرمان های زیادی هم تقدیم جامعه شده دیگه. بله. بسیار عالی. جناب اکبری صاحب، میزان علاقمندی جوانان و کاتگوری های سنی مختلف نسبت به رشته جمناستیک چگونه دیدین شما؟ جمناستیک یک ورزش اساس و پای همه ورزش های بله. تمام اقشار جامعه علاقه مند زیاده داره به حساب جمناستیک. در جامعه در تمام دنیا بله، یک رشته هیجانیه. دقیقا. که در بخش در سبک های مختلف تمرین میکنن. بله، یعنی اون قسمی که گفتین حتی در بعض کشورها جزی از مزامین درسی در مکتب، جزی از بخش سپورتی که شاید دانش آموزا بخوان آموزش ببینم، این هم جزی همون سبکا و روشایی باشه که میتونم اون ساعت یک کودک و ساعت یک دانش آموز خوب نگه داره. بله، بسیار عالی. جناب اکبری صاحب، در حوزه غرب و یا هم در خود ولایت هرات مشخصا چند کلاب در رشته جمناستیک ثبت فدراسیون ایرشته هستند؟ در ولایت هرات 12 کلاب جمناستیک که در جمله در حوزه غرب احتمال 60 کلاب در ولایت هایی که مربوط به زون غرب فعالیت دارند. بسیار عالی. در کل به خود افغانستان و سایر ولایات چقدر این رشته جا افتاده جناب استاد؟ در کنار سایر رشته های رسمی غیر رسمی که شاید فعال باشه. جمناستیک یک رشته المپیکیه. بله. که خوشبختانه نسبت به رشته های دیگه روز به روز جا افتاده میشه و علاقمندان زیادی پیدا میکنه. بخوب که ان شاء الله تعالی قهرمان های زیادی آماده مسابقات هم که بخیر به کشورهای بیرون مسابقه. بسیار عالی. بیشتر علاقمند و بیشتر کاتگوری سنی که به شما مراجعه میکنن کدام کاتگوری سنیه؟ جمناستیک در بخش جمناستیک و هنری از سن 4 سالگی شروع به جمناستیک میکنن. باشه این جمله خود برو بگم شما. جمناستیک هنری از 4 سالگی شروع میکنن و در بخش جمناستیک پارکور از تمام سنین میتونن شروع کنن و جمناستیک برای همه هر سنده که خوش رو میتونن جمناستیک شروع کنن. تفاوت این دو به چیه؟ مثلا شما گفتین جمناستیک هنری و جمناستیکی که برای عموم هست، آیا در حرکات، در سبک تفاوت داره یا خیر؟ جمناستیک هنری رو 6 وسیله تمرین میکنن. بله. جمناستیک پارکور که هست در بخش آزاده. بله. یک ورزش آزاد. فکر کنم بعضی تصاویر شاید دوستان دیده باشن در فضای مجازی، از فضای بیرو و فضای آزاد شاید بیشتر در بله. سبک آزاد که شما اشاره کردین. سبک آزاد میشه. بله. بسیار خوب. بازو دیگه شاید اون میزان خطر از هم کمی بالاتر باشه. او بیشتر سنین بالاتر باشن بهتر شروع کنن. بله. خاطر که قدرت بدن زیادتر به کار داره. بیشتر به خیابان کار میشه. دقیقاً. و خوبه که از قبل یک آمادگی باشه و دوستا خودسر شروع نکنن این بخشه و این رشته، چون قسم گفتم هم خطرات داره و هم نیاز به یک آمادگی چندین ساله داره. باید. درسته؟ جناب اکبری صاحب گرامی، درباره کلاب ها گفتین و ای که در هرات شاید حدود 12 کلاب فعال باشه، معمولا تایم های تمرین این رشته و این سبک بیشتر چه تایم های پیشنهاد میشه؟
کلاب های جمناستیک در تمام قسمت های شهر فعاله که تایم اکثریت تایم ها تایم صبح، تایم نمازگر و تایم بعد شام. بسیار. در اکثریت کلاب ها انمی تایم ها بیشتره که به می تایم ها میرسن و تمرین میکنن. دقیقا همون تایم یکم از حساب فارقی میشه گفت دوستایی که شاید سر کار باشن یک مسئولیت داشته باشن پلان و برامی داشته باشن دیگه همین سه تایم تایم فراغته. آیا از لحاظ خود ورزش هم ببین تایما خوبه مثلا بهترین تایم برای تحرک بدنی میتونه باشه یا نه؟ بهترین تایم برای ورزش هر وقت که فارغ باشه به وقت فارغت باشه اون بهترین تایم برای ورزشه. پس بهانه ای نمیشه کرد که من دیگه از طرف شب نمیرسم یا شب یا صبح وقت وقت تمرین و وقت ورزش من نمیرسم دیگه در طول روز هم امکانی یا نه؟ بله. بسیار. جناب اکبری صاحب بعضی رشته ها گفته میشه یا بعضی حرکات برای یک سری شاید دردها و دردهای مفصلی خوب باشه، آیا در رشته جیمناستیک هم هست مثلا راه های درمان یک مریضی از طریق رشته؟ جیمناستیک به معنای آماده ساختن بدن. خیلی عالی. که در تمام وجود مفیدیت های زیادی داره، در قسمت قلب و شش فعالیت های زیاده میشه که تمرینات در بخش جیمناستیک اجرا میشه مکمل مفیدیت در بدن داره. بسیار عالی. پس هر رشته و هر سبک ورزشی خالی از فایده نمیتونه باشه. پس هر سبک و هر رشته در ذات خود فواید و مفیدیت های خود داره. بسیار عالی. بسیار. جناب اکبری صاحب درباره قهرمان ها بیشتر صحبت کردیم، آیا مسابقات جهانی و یا هم حتی مسابقات کشوری یا مسابقات ولایتی ما داشتیم در سالهای اخیر از این رشته یا خیر؟ پارسال مسابقات توکیو ژاپن در قسمت پارکور از فدراسیون جمناستیک افغانستان یک نفر اشتراک نمود، خوشبختانه دستاورد خوبی داشت و در ولایت هرات به مسابقات تیم ملی قهرمان و اشتراک نمیدن و چهار نفر عضویت تیم ملی تونستن کسب کنن و چند نفر عضویت تیم منتخب هرات فعلا فعالیت دارن. خیلی عالی. و تمرین میکنن که انشاءالله به مسابقات که پیش رو داریم بتونم دستاورد خوبی به ولایت ها داشته باشن. بسیار عالی. از خود بگین جناب اکبری صاحب، خود شما هم در حتما و مطمئنن فعالیت داشتین، از خود بگین از رشته ای که فعالیت داشتین. خود ما هم سالهای زیادی تمرین کردیم و فعلا هم مربیم به باشگاه داریم و فعلا هم تمرین میکنیم. خود شما این رشته رو چگونه دریافتین؟ ما به سال 1384 اولین شروع ورزش ما بود. بسیار. پیش استاد ما بنیانگذار ورزش در ولایت هرات بود، استاد محمد ایدری. بله. و از همون یک شروعی بود برای شما؟ اولین شروع ما امیقا بود. بسیار خوب. چه خاطره دارین در طول مدت زمانی که شما در این فدراسیون و در این رشته فعالیت داشتین؟ خاطرات خیلی خوبی داریم. در نبود امکانات تونستیم پیشرفت های زیاده داشته باشیم، قهرمان های زیاده تونستم به ولایت هرات آمادگی بگیرم، مسابقات برگزار کنم. خیلی عالی. از امکانات گفتین، آیا امکانات خاصی نیاز داره این رشته استاد؟ جمناستیک امکانات زیادی به کار داره. مثلا چه امکانات؟ در بخش جمناستیک هنری 6 وسیله ضرورت داره. بله. خرق حلقه ضرورت داره، پاراله ضرورت داره، دار حلقه ضرورت داره، بارفکس ضرورت داره، مینی خرق ضرورت داره، خرق پرش و پیست برای حرکات روی زمین. و در بخش جمناستیک پارکور بله. مانعی های ضرورت داره، محیط خوب ضرورت داره. بله. و این فضا آیا آماده بوده تا این فعلا مهیا بوده امکانات برای شما؟ 100% آماده نبود. با وسایل کم. از کمترین امکانات بیشترین بیشتر استفاده کردیم. بله. بسیار خوب. و باز هم با زحمات و مو تلاش ها نتیجه بخش بوده و نتیجه از دور دیدین. بله. بسیار. از زحمت کشی مربیانه. بتونستیم قهرمان خوب بریم. خیلی عالی. خیلی عالی. چی پلان ها و چی برنامه های برای آینده و یا مسابقات برنامه های روی دست هست جناب استاد یا خیر؟ پلان های زیادی داریم انشاءالله تعالی. اولین پلان ما اینه که بخیر دستاورد خوب داشته باشیم به مسابقات تیم ملی و بعد از این مسابقات خارجی داریم که انشاءالله قهرمان ها بتونه از سطح ولایت هرات و افغانستان
یک دستاورد خوبه. بسیار عالی. مسابقات خارجی به کدام کشور قراره برگزار شه؟ دقیق معلومه، قراره که انشالله اگه بشه. ولی آمادگی ها هست. آمادگی ها هست، بله. چند وقت قبل از یک مسابقه معمولا مشاگردا و قهرمان های ما آمادگی میگیرن؟ جمناستیک رو باید همیشه آماده باشن. بعدم هر سه ماه که به مسابقات میمونه آمادگی زیادتر میگیرن. بسیار سپاسگزارم از شما جناب استاد. اگر کدام حرف و صحبت و گفتنی باقی مانده باشه میخواییم که از شما بشنویم. تشکر از شما و تشکر از بیننده های محترم. توصیه ما برای تمام همشهریان اینه که اولاد خود به ورزش جمناستیک بیارن، تمرین کنن. یک ورزشکار خوب میتونه به جامعه مفیدیت خوبی داشته باشه. دقیقاً. این صحبتی که شما اخیراً استاد اشاره کردین، چقدر امروزه خود والدین و خود پدر و مادرها به فکر فرزندای خود هستن که اونا رو بیارن از سنین طفولیت شامل بکنن و کلاب ورزشی باز خصوصاً جمناستیک که گفتین از سنین طفولیت میتونه آغاز بکنه فرد تا بزرگسالی. جمناستیک از سن 4 سال شروع میشه. بله. میتونن بیان جمناستیک کار کنن و بعد تمام سنین میشه. جمناستیک برای همه، به هر سن سالی که باشن میتونه بیان تمرین کنم، هم بدن خود سالم، بدن خود بسازم، سالم باشم و هم ورزش هنریه که هنر یاد بگیرم. بسیار. توجه والدین چگونه بوده؟ یعنی شما بنیسه رئیس فدراسیون چقدر میبینیم که فامیلا به فکر فرزندای خود باشن بیارن اونا رو به یک کلاب ورزشی؟ نسبت به سابق والدین فعلا به فکر فرزندا خوب بیشترن، اما بله. توقع ما اینه که باید بیشتر به فکر فرزندا خوب باشن. جمناستیک اساس و پایه همه ورزش‌ها است. یک ورزشکاری که جمناستیک کار میکنه، دیگه ورزشی کار میکنه، در مکتب، در قسمت درس خود لیاقت بیشتری داره. دقیقاً. در کل خود ورزش ذهن رو باز نگه می‌داره، ذهن همیشه آماده است و قدرت تمرکز بالای از او حالت خوارفتگی، از او حالتی که فرد شاید در انزوا باشه دیگه جدا هست و همیشه با یک انرژی، با یک انگیزه، با یک اشتیاق هم درس می‌خونه، هم ورزش می‌کنه، هم کار خود ادامه میده. بله، دقیقاً. سپاسگزاریم جناب استاد محمد وحید اکبری، رئیس فدراسیون جمناستیک ولایت هرات، از اینکه در کنار ما. تشکر. سلام. زنده باشید. و تشکر میکنم از شما خوبانی که بیننده یه برنامه اسراری با هستین. در ادامه برنامه انشالله که همچنان با ما همراه باشین.